سلام و عرض ادب دارم به شما دوستای گرامی. امیدوار هستم که خوب و صحتمند و سرحال باشین. من مصطفی مجبور امروز در خدمت شما هستم با یک درس کاملا جدید و متفاوت. البته طبق تقاضای یکی از دوستا که از ما تقاضا کرده بودن، خواهش کرده بودن که چطور میتونیم یک عکس خود ادیت بکنیم، البته که به شکل ویدیویی باشه و ما بتونیم در ازی بعض نوشته ها را ظاهر بسازیم و بعض نوشته ها را بیاریم، البته بک‌گراند موزیک برش بیاریم و بعض تغییرات دیگه. خب دوستای گرامی، در قدم اول ما شما به یک تلفن نیاز داریم، البته یک اسمارت فون باشه یا تلفن هوشمند، و بعد از اون ما شما به یک اپلیکیشن البته نیاز داریم که شما میتونید هم از اپل استور و یا هم از گوگل پلی ایره به دست برین که به نام InShot است. خب پروگرام InShot یا اپلیکیشن InShot باز میکنیم. برای ما شما اینجا صفحه باز میشه و شما از این قسمت بالای ویدیو کلیک میکنیم، چون قرار است ما شما بالای ادیت یک عکس بریم که عکس به قسم ویدیو ادیت میکنیم ما شما، درست است؟ خب طبق معمول این قسمت میگیم نیو، یعنی یک ساحه کاری جدید بر ما شما باز شود. خب ما در گالری من قدر عکس دارم، 2 دانه عکس دارم، 1 دانه عکس دارم. خب این بلانک است یا روی یک صفحه سیاه بر ما باز میکنه و این دومیش عکس است. خب یک عکس باز میکنیم، یکی از دوستای ما است. خب در این قسمت که آمدیم ما شما فکر میکنیم که قرار است ما شما بالای از یک عکس خود چی تغییرات را بیاریم یا چی کار بکنیم بالایش، نظر به میل خود ما شما. خب ما میخوایم بالای از یک عکس در قدم اول هم یک کمک رنگش تغییر بدم، افکت یعنی بالایش اپلای بکنم. بعدا میخوایم یک میوزیک داشته باشه در بک‌گراندش و بعدا میخوایم که در روش بعضی نوشته ها را بیارم. خب ما میتونیم با این پروگرام خیلی کارها را بکنیم، خیلی کارها را انجام بدیم، اما در این پروژه ما میخوایم فقط همه قدره برای شما بیاموزانم، چون یکی از دوستای ما تقاضا کردن. در قدم اول ما شما میریم در قسمت فیلتر، البته میخوایم که ما یک کمک رنگ و رخش تغییر بدم. از این قسمت ما شما میتونیم که فیلترها را اپلای بکنیم نظر به میل دلتان و نظر به خواستان. شما میتونین هر فیلتر را خواسته باشین چی کنین، بالای ویدیویتان و بالای عکستان اپلای بکنین. خب در این قسمت و در قسمت ادجست شما میتونین که منولی، یعنی خود شما به خواست دلتان روشنی، تاریکی، همچنان گرم بودن و یا سرد بودن نوعیت رنگ خود تصویرتان چی بکنین، تعیین بکنین. خب از این قسمت من از قسمت فیلتر یک فیلتر تیار آماده را میگیرم، میگم اپلای شوم. درست است؟ وقتی که اپلای شد میگیم اوکی. درست است دوستای گرامی. در قدم دوم ما شما میبینیم سایزش برابر میسازیم که در کدام سایز باشه. میریم در قسمت کانواس. در قسمت کانواس قرار است که ما امی عکس و ویدیوی خود به اینستاگرام پست بکنیم. اینستاگرام البته 2 سایز داره که یکی در 1 و 4 در 5 است و دومش میخوایم در یوتیوب اپلود بکنیم و میخوایم در تیک تاک اپلود بکنیم و غیره سایزهای آماده دیگه. خب ما شما میگیم نو فریم منولی. ما شما میتونیم که با زوم کردن و زوم این و زوم اوت میتونیم که همون قسمت عکس را که ما میخوایم در ویدیو ظاهر باشه همون قسمت ما شما میاریم. خب میگیم اپلای میکنیم، اوکی میکنیم و حالا میریم طرف چی؟ طرف میوزیک. خب در قسمت میوزیک برای ما شما 3 پنل باز میشه که قسمت ریکارد است که ما شما بخوایم ناو یک وایس ریکارد بکنیم. افکت است که ساوند افکت هست، بعض شما اگر متوجه شده باشین در تیک تاک و بعض جای دیگه که یک قسمت جای خنده میشه یک افکت بسیار ساوند کوتاه و صدای کوتاه را میارن، اونمو ساوند افکت است. و قسمت ترکس. در قسمت ترکس البته از این قسمت ما شما میوزیک های آماده هم میتونیم که دانلود بکنیم و میتونیم که نشته است اکسترکت اودیو فرام ویدیو. البته اگر ما شما ویدیو داشته باشیم از این قسمت تنها صدای از ویدیو رو وقتی کلیک بکنیم میاریم، چون ما دیگه ویدیوی آماده ندارم. اگر شما داشته باشین میتونید که صدای تنها ویدیو رو بگیریم و ما میخوایم که از این قسمت ما موزیک بگیریم، یعنی ما میخوایم که در مسائل صوتی خود برم و از اون قسمت بگیریم ویدیو را. ما در این قسمت این موزیک را دارم. ما خود در قدم اول همین موزیک
فرهاد دریا را میگیریم میگیم یوز. ما میخوایم از همین موزیک استفاده بکنم. درست است دوستای گرامی؟ برای فعلا میگیم این چی باشه؟ اوکی باشه. و در این قسمت وقتی که پلی بکنیم ببینیم که بسیار کم میاد. درست است؟ و ما شما نیاز داریم که این کمک چی کنیم؟ زیادتر بسازیم. و در قسمت میوزیک دوباره میریم و چی میکنیم دوستای عزیز؟ دبل کلیک میکنیم بالای این ترک خود و ما چونی ویدیو از شروع بسیار جایش میوزیک داره دوستای گرامی، ما امو قسمتی که میخوایم را تارگت میکنیم. دوستای عزیز میایم یک طرف تا جایی که درست آهنگ شروع شود. اما قدر درست است دوستای عزیز میگم اوکی. وقتی که تا یک جای میایم میبینیم که درست است. اینال ما شما نیاز داریم دوستای عزیز که یک کمک امی جریان امی عکس خود سایز کلان بکنیم. کلیک میکنیم و ایره میاریم تا آخر. البته این خطا که بانجانی را که میبینین این میوزیک ما شماست و این بالا که هست همون لیر تصویر ما شماست. درست است؟ ما میگیم ما میخوایم که همه قدرش جور بکنم. حالا وقتش است که ما شما یگان نوشته و بعض مسائل دیگه را در رویش اپلای بکنیم. سعی کنین بلندی. از این قسمت ما شما روی تکست کلیک میکنیم و شروع به نوشتن خود میکنیم. نوشته میکنیم بلندی ها هوای تازه دارد. درست است دوستای عزیز؟ از این قسمت شما میتونید که بعض ایموجی ها را استفاده بکنین به خاطر از اینکه احساسات و اما فیلینگز بیان بکنه بیشتر. میتونین نظر نوع ایموجی و استیکر استفاده بکنین. من از استفاده میکنم. فرض مثال و در این قسمت ما شما میبینیم که در قسمت بالای کیبورد ما البته چندین آپشن ها رو داریم. آپشن دوم که است آپشن نوعیت رنگ است که چی رنگ شما میخواین به خود تکستان چی کنین؟ اپلای بکنین. طبق مایلتون شما میتونین که هر رنگی را خواسته باشین به تکستان بدین. و از این قسمت پایین امی رنگ های آماده را داریم. البته این رنگ های آماده از گریدینت و باز مسائل دیگه است که شما میتونین هم از این رنگ ها استفاده بکنین. درست است دوستای گرامی؟ ما میخوایم از این رنگ آماده استفاده بکنیم و میریم سر دومش که البته بخش فونت است. ما این فونت ها را تمامش دانلود کردیم دوستای عزیز. اگر شما طریقه دانلودش یاد ندارین در این قسمت میبینین که علامه دانلود است، اینجا کلیک میکنین. مسائلی که دانلود شده اینجا است و اگر خواستین جدید دانلود بکنین در قسمت علامه فروشگاه است، در قسمت کلیک میکنین. انواع فونت است، هم انگلیسی است هم فارسی است. فارسی البته آپشن فارسی نداره، ما شما مجبور هستیم از قسمت عربی الخطوط عربی بریم چک بکنیم و از این قسمت چی کنیم؟ هر فونت را خواسته باشیم دانلود میکنیم. ما این فونت ها رو دانلود کردیم، علامه سواد صحیح از بالایشان. پس بک میگیم دوستای عزیز و ما میخوایم از این فونت استفاده بکنم. درست است؟ از این فونت استفاده میکنم. امیدوارم این آپشن یاد گرفته باشین. در پایین فونت های فارسی انگلیسی هم داریم و میریم در قسمت الاینمنت و بعض مسائل نوشتاری است که خرد و بزرگ میسازه، فاصله میته بین حروف ما و همچنان از لحاظ افقی فاصله میته و عمودی فاصله میته. و ایرم شما شاید در درس‌های فتوشاپ هم بلد شده باشین که نوشتای ما را به سمت راست، چپ و مرکز میاره. آپشن آخری از این انیمیشن عزیز که تکست بر ما شما چی میته؟ انیمیشن میته که ما شما از یک سر اپلای میکنیم میبینیم که تکست ما شما انیمیشن میگیره. نظر به خواست شما میتونه که ان بگیرین و یا اوت بگیرین، یعنی از انیمیشن ما از داخل اپلای شو و از بیرون اپلای شو، یعنی همون طرز حرکتش میگه. ما میگیم ان و میگیم ای انیمیشن چی شوه استفاده شده. در پایین انیمیشن های مختلف هست شما میتونین که استفاده بکنین. فرض مثال هیرا گرفتیم و از این قسمت بالا که هست دیوریشن، یعنی امی که بلرزه در میاره و پرش میکنه، امی را برای ما شما سلو و تیزتر میسازه و از این قسمت همچنان امی جریانشه. خب میگیم نرمال باشه برای فعلا و میایم این افکت سرش چی میکنیم دوستای عزیز؟ اپلای میکنیم. خب از این قسمت تمام شد مسائل ما شما میگیم اوکی. وقتی اوکی گفتیم شما متوجه میشین وقتی ویدیو را سر میری وقتی پلی میکنیم میبینین که چی شده دوستای عزیز؟ نوشته ما شما آمده و ما شما تا کجایی را میاریم؟ تا جایی که
امو جمله را که امو هنرمند امو قسمت مصر شعر و آهنگ را که میخواند تو امو قسمت ما شما را ادامه میتیم. دارد. درست است. اینجا استاپ میکنین، بالای امین نوشته که اینجا آمده یک لیر جدید ایجاد شده کلیک کرده و از این قسمت دست راستش کش میکنیم تا این قسمت که استاپ شدیم. درست است. جوانی. این حالا باز بالای تکست کلیک میکنیم. خوشبختانه این دفعه نیاز نداریم ما شما پس و آپشن های بعدی را قبلی را البته اپلای بکنیم. میریم نشته میکنیم جوانی درد به اندازه دارد. همچنین میتونید استیکر استفاده بکنین و هر رقم استیکر که شما خواستین. درست است دوستای گرامی. بازم فرض مثال شما میخواین که برای یک انیمیشن دیگه بتین، هم انیمیشن دیگه داده میتونین و همچنین میتونین که یک فونت دیگه استفاده نکنین. این فونت باشه خوب است و میتونین که رنگ دیگه برش بتین. ما یک انیمیشن دیگه دادم، میتونین که هر قسمت که خواسته باشین ایره میتونین ببرین. میتونین که از این قسمت ریسایز بکنین، خرد کلان بسازین، دور بتین، هر رقم که خواستین امون رقم نشته شما معلوم میشه براتون. خب میایم حالا ویدیو را پلی میکنیم. دارد. استاپ میکنیم و میایم نشته خود تا این قسمت بریم. درست است. این حالا به می طریق شما هر چقدر خواسته باشین دمو قسمت پلی استاپ میکنین. این قسمت میوزیک است، ما میتونین که استیکرها را استفاده بکنین. درست است. همینجا که بلندی میایه همین قسمت استاپ میکنین شما و میرین روی تکست کلیک میکنین و تکست نوشته میکنین، فقط همون قسمتش میارین. خب ما در قسمت بر شما تشریح دادم. خب فرض مثال ما همه قدر کار کردیم، شما باز میتونین که بیشتر و بیشتر تمام آهنگ تمام مصرای آهنگ در قسمت بر شما به خاص دلتون البته جور بکنین. مسئله دوم که در این قسمت است ما بر شما میاریم میره که چطور میتونین یگان انیمیشن یا ترانزیشن در روی خود ویدیو، البته در مجموعا ما قبلا کار کردیم بالای تکست کار کردیم و حالا چطور بالای مجموعه خود عکس بیاریم. خب پلی میکنین. درست است. تازه دارد. در این قسمت شما روی سپلیت کلیک میکنین که یعنی جدا شوه، همین لیر دو بخش تقسیم شوه و میاین بالای اینی قسمتش، بالای اینی قسمتش کلیک میکنین. اینی قسمت که است، این قسمت براتون اشاره میکنم. بالای این قسمت کلیک کرده و یک میبینین که یک مربع شکل بر شما راوندد مربع باز شده و در این قسمت کلیک کردین یعنی در اینی قسمت ترانزیشن شما میتونین که چی کنین اضافه بکنین. در این قسمت وارد یک آپشن میشین که ترانزیشن است و از این قسمت شما میتونین ترانزیشن های مختلف را اد بکنین و ما میخوایم این ترانزیشن اد بکنم. درست است دوستای عزیز. و میتونیم این قسمت اد بکنم و میتونیم این قسمت اد بکنم. دوستای گرامی یک گپ دیگه البته فراموش شما نشه که ما ورژن پروش از پیش ما کمیال استفاده میکنم. شاید بر شما این سوپر و این باز مسائل افکت های دیگهش البته بر شما باز نباشه، تنها می قسمت بیسیک باز باشه و یا شاید هم هیچ بیسیک باز نباشه و ما برای ما میتونیم پیام بانیم و بر شما می ورژن پروشه میتونم بر شما روان بکنم. خب دوستای عزیز ما میخوایم که این ترانزیشن اپلای شوه. میگم اوکی. وقتی شما ویدیو را پلی میکنین میبینید که یک ترانزیشن میگیره. جوانی درد به اندازه داره. در قسمت ویدیوی ما خلاص شد. باز یک سپلیت میگیم، باز این قسمت که آخرش یک کلیک میکنیم، یک مربع که واژ شد باز کلیک میکنیم و ما میخوایم این دفعه یک ترانزیشن دیگه را اد بکنم سرش و در قسمت شما میتونید که همون جریان ترانزیشن البته سلو بسازین و بسیار تیز بسازین. درست است دوستای گرامی. بازم میگم اوکی. وقتی اوکی کردیم میبینید بازم نظر به میوزیک شما طبق علاقه تان میتونین که ایره شیپش تغییر بتین و شکلش تغییر بتین و همین رقم ترانزیشن اد بکنین. البته نظر به میوزیک امروزا ما شما میبینیم که در میوزیک ها بسیار انواع و اقسام ترانزیشن ها را نظر به میوزیک همچنان اونا وارد میکنن. و میایم بالای موضوع دیگه که هست بک‌گراند است که ما شما با می عکس خود چی بک‌گراند بتیم دوستای عزیز. وقتی که زوم اوت کنیم
گرچه ما شما پیشتر کنواس جور کردیم، فرض مثال میگیم این قدر باشه، یک بک‌گراند میتونم از خودش، البته جنس خودش هم بلور شدهش، یعنی جنس خودش بلور شدهش است. و از این قسمت ما شما میتونیم که یک عکس البته بک‌گراند بتیم برش. همچنان پایین میایم گریدینت رنگ های ترکیب شده آماده است که ما شما رنگ های ترکیب شده آماده را همچنان میتونیم اپلای بکنیم. میگیم برای فعلا از خودش باشه اما به شکل بلور شدهش باشه. از این قسمت میگیم اوکی. بالای ازی اد میشه. استیکر مسائل ساده است. ما میفهمم که شما در این پروگرام یک دفعه وارد شوین، بعض مسائل دیگر شما خودتان هم میتونین که اکسپلور بکنین و پیدا بکنین و از این استفاده بکنین. همین مسائلش بود که ما بر شما یادآوری کردم و آموزش دادم و همین مسائل مهمش بود و دیگه مسائلش بسیار ساده است و من مطمئن هستم که شما این یاد دارین. یک دفعه ویدیو خود اپلی میکنیم. همچنان تصاویر مختلف و شما میتونین که چندین تصاویر اضافه بکنین. اگر از اول یادتون میره از دو بازم مشکل نداره. از این قسمت با علامه پلاس شما میتونین که یا ویدیو و فوتو را چی بکنین، یک ویدیو و فوتوی دیگر هم شما چی بکنین، اد بکنین در تایملاینتان، البته یادم قسمت ساحه کاریتان. عزیز، بعد از اینکه تمام تغییرات را البته تمام تکس ها تکمیل شد و تمام افکت ها و تمام ترانزیشن ها البته طبق ذوقتان، بعد از این در آخر البته بر شما پیشنهاد میکنیم که یک دفعه چک بکنین ویدیوتان، چون نشته البته تغییر نکنه جایش، البته یا پس یا پیش به امی نظر به میوزیکتان نباشه. البته شما میتونین که در این قسمت های میوزیک البته این قسمت گوش بکن شما در این قسمت که میوزیک البته استفاده شده که چندین تون موزیک میشه. در این قسمت شما میتونید که از استیکرها ایموجی ها استفاده بکنید. شما زیادتر هم مطمئن هستم شما در تیک تاک و بعض مسائل دیگه دیدین که در این قسمت ها همچنان اینا ایموجی را میارن، یعنی سه دانه ایموجی را نظر به میوزیک میارن. خب بعد از اینکه شما دیدین که تمام ویدیوتون تکمیل شد و تمام مسائل تکمیل شد، شما میگین که یعنی چی رقمی را ما شما با شکل ویدیو تبدیل بکنیم، یعنی بتونیم در استاتس واتسپ خود بانیم، در تیک تاک اپلود بکنیم و در بعض مسائل دیگه. در قسمت سیو شما کلیک میکنین، سیو میگیم دوستان عزیز و در قسمت بر ما شما یک باکس باز میشه که انواع اقسام کوالیتی ها و سایز هایشان بر ما شما چی میکنه، ظاهر میسازه. در این قسمت ما بر شما پیشنهاد میتونم که اگر کوالیتی بسیار بالا میخواین، کیفیت بالا، البته 1080 پیکسل بگیرین و اگر کوالیتی پایینتر با سایز کمتر گفتین 720 پیکسل. البته بر شما پیشنهاد میتونم که 1080 بگیرین و منتظر باشین در این قسمت که چی شوه. شما میبینید که کانورتینگ ویدیو است و همونطور منتظر میباشین تا 100 پوره میشه و ویدیو شما میتونین که او را از گالری تماشا بکنین، در استاتس واتساپ بانین و استفاده بکنین از این. امیدوار هستم دوستای عزیز که از آموزش امروزی ما شما یک چیز را یاد گرفته باشین. البته این ویدیو ما به کسایی بوده که یاد نداشتن، از ما تقاضا کردن و ما مطمئن هستم که بعض شما دوستا یاد دارین. دوستای گرامی، اگر تا هنوز هم چینل ما را سابسکرایب نکردین، از شما تقاضا میکنم که چینل همزله میدیا را سابسکرایب نموده علامه زنگوله را فشار بدین. تشکر دوستای عزیز.